به زندگی رفیق صمیمیم حسرت می‌خوردم. خیلی تلاش کردم تا عشقش رو از چنگش در بیارم و برا خودم کنم. تصمیم خودم رو گرفته بودم. به سرم افتاد که چرا باید این همه خوشبختی برا پروانه باشه و من بی نصیب بمونم. به خاطر همین سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. اگر شما هم به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین. داستانی که امروز به دستم رسیده از طرف دوست عزیزمون الناز جون فرستاده شده. الناز گفته: من الناز هستم. توی خانواده پرجمعیت به دنیا اومدم. زمانی که خیلی کم سن و سال بودم و هیچ شناختی از رابطه و حتی ازدواج نداشتم، منو به عقد کسی در آوردن که اصلا نمیدونستیم همدیگر رو درک کنیم و هیچ علاقه‌ای به هم نداشتیم. 2 سالی به اجبار نامزد بودیم. ولی هرچی با پدر و مادرم صحبت میکردم که نمیتونم باهاش خوشحال و خوشبخت باشم، اصلا اهمیت ندادن و مجبور شدم بنابر میل باطنی خودم باهاش عروسی کنم و برم زیر یه سقف. هر طوری بود ما ازدواج کردیم و زندگی نچندان معمولی خودمون رو شروع کردیم. چند ماهی که از ازدواجمون گذشت، متاسفانه من باردار شدم و بعد از 9 ماه دخترم به دنیا اومد. وقتی دخترم به دنیا اومد، مشکلات ما چندین برابر بیشتر شده بود. سر هر موضوع کوچیک و بزرگی بحث و دعوا داشتیم و هیچ مدل نمیتونستیم همدیگر رو درک کنیم. منم که دیدم واقعا زندگی برام غیر قابل تحمل شده، ترجیح دادم که ازش جدا بشم و بعدم با یه بچه طلاق گرفتم. چون خانوادم راضی به طلاقم نبودن، هیچ مدل حمایتم هم نکردن. من مجبور بودم که برم و برای خودم و دخترم یه جایی رو اجاره کنم که یه سقف بالای سرمون باشه. یکم طلا داشتم که از زمانی که کوچیک بودم و تو خونه پدر و مادرم بودم با خودم آورده بودم. یکم هم پسنداز داشتم که تو این سالهای اخیر گرفته بودم که برای خودم خرج کنم. اونا رو هم پسنداز کرده بودم، چون من از اولم میدونستم که من نمیتونم با این مرد زندگی کنم و تو زمان خیلی کوتاهی مجبور به جدایی میشم. به خاطر همین تا تونسته بودم پولامو پسنداز کرده بودم. وقتی تصمیم گرفتم از اون خونه بیرون بیام، رفتم طلاهامو فروختم و پولامو جمع و جور کردم و رفتم یه طبقه واحد خیلی کوچیک اجاره کردم تا با دخترم زندگی 2 نفرمون رو شروع کنیم. برای شروع زندگی جدیدمون رفتم محله‌ای رو انتخاب کردم که کلاً از محله خودمون دور باشه، چون نمیخواستم با گذشتن از اون محل خاطرات تلخ زندگیم تکرار بشه. به خاطر همین هیچ شناختی از اون محل نداشتم. همینم مشکلات زیادی برام به وجود آورده بود. همون اوایل زندگیم تو اون خونه باید میرفتم که دخترم رو توی مدرسه ثبت نام کنم. ولی خب چون هیچ شناختی نداشتم، ترجیح دادم که برم و از همسایه ها در مورد مدارس اون منطقه سوال کنم. به خاطر همین تصمیم گرفتم که برم از واحد روبروی واحد خودمون سوال کنم تا آدرس مدارس اون منطقه رو بهم بگه. رفتم و بعد از اینکه زنگ واحد همسایه رو زدم، زیاد طول نکشید که یه آقای هیکلی و خوش اخلاقی در رو باز کرد. منم سلام کردم و بعد از عذرخواهی گفتم من همسایه روبرویتون هستم که تازه نقل مکان کردم و به اینجا اومدم. همسرتون تشریف دارن؟ ازشون چند تا سوال در مورد محله و مدارس این محل داشتم. اون آقام جواب داد: بله منزل هستن، تشریف بیارین داخل. من داشتم میرفتم بیرون از منزل. بفرمایید داخل و راحت باشین. همون موقع با صحبت‌های اون آقا خانومش اومد دم در و تعارفم کرد. بعدم خودشو معرفی کرد که پروانه هستم. خیلی خوشحالم که همسایه خوبی مثل شما به محلمون اومده. امیدوارم اینجا براتون پرخیر و برکت باشه. منم کلی ازش تشکر کردم و گفتم منم الناز هستم.
از اینکه مزاحمتون شدم و باهاتون آشنا شدم خیلی خوشحالم. پروانه تو برخورد اول زن خیلی خوب و مهربونی بود که خیلی به دلم نشست و کلی با هم حرف زدیم. نیم ساعتی که از اول آشناییمون گذشت ازم پرسید الناز جون کار مهمی داشتین که اومدین و من افتخار آشناییتون رو پیدا کردم. منم گفتم بله، میخواستم دخترم و مدرسه ثبت نام کنم ولی شناختی از این محل ندارم. مزاحمتون شدم که آدرس یه مدرسه دخترانه تو محله رو بگیرم. پروانه گفت وای چه جالب، اتفاقا منم هنوز اسم دخترم رو ننوشتم. بذار فردا با هم قرار میذاریم و میریم و بچه ها رو ثبت نام میکنیم. از این حرفش خوشم اومده بود و امیدوار شدم که حداقل تنها نیستم که مجبور باشم برم و کلی بگردم تا مدرسه رو پیدا کنم. میدونستم پروانه آدرس رو بلده و راحت منو میبره اونجا. اون روز با خوشحالی از پروانه تشکر کردم و خداحافظی کردم و برگشتم خونه. رفتم تمام مدارک دخترم و واسه ثبت نام فردا آماده کردم و فردای اون روز فکر میکردم که با آژانس میریم تا مدرسه. صبح که در واحدمون رو باز کردم و با هم رفتیم پایین دیدم همسرش آقا سعید تو ماشین منتظرمونه که ما رو ببره برسونه مدرسه. تو کل مسیر آقا سعید با عشق با پروانه حرف میزد و نگاهش میکرد. من که کلاً چنین رفتاری برام حسرت و آرزو بود از نگاهشون به هم دیگه حسودیم شده بود. دوستان عزیز، اگر تا اینجای داستان از سرگذشت دوست عزیزمون خوشتون اومده و به اون علاقه من شدین لطفاً این ویدیو رو لایک و سابسکرایب کنین. کلاً هیچ مهری از همسر سابقم ندیده بودم. حسرت این نگاه ها به دلم مونده بود. همونطور که تو مسیر میرفتیم من تو دلم آرزو میکردم که یکی پیدا بشه که مثل آقا سعید به منم عشق بده و بخواد بهم محبت کنه. همینطور که تو فکر بودم به مسیر رسیدیم. پیاده شدیم. آقا سعیدم رفت سمت اداره خودش. من و پروانه‌ام رفتیم تا کارهای ثبت نام دخترامون رو انجام بدیم. وقتی کارهای ثبت نام دخترامون رو انجام دادیم تو مسیر برگشت به خونه آژانس گرفتیم. تو مسیر برگشت به خونه از پروانه سوال کردم شما چطوری با هم آشنا شدید؟ خیلی دلم میخواد بدونم. حالا که شما زندگی به این موفقی دارین دلم میخواد بدونم آشناییتون با همسرتون با عشق بوده یا به صورت سنتی ازدواج کردین؟ پروانه لبخند زد و با یه حس خاص گفت ما عاشق هم شدیم. حتی به خاطر عشقم از خانوادم هم گذشتم که البته سعیدم برام تو زندگی هیچی دریغ نکرد. یه جورایی هم عشقم بود و هم پدر و مادرم. هیچ وقت نذاشت که کم بوده خانوادم رو احساس کنم. اون لحظه با حرفایی که پروانه در مورد خودش و همسرش میزد احساس حسادت من چندین برابر میشد. ولی خب نذاشتم که پروانه با سوالاتم متوجه حال بدم بشه. اون روز که حس و حال خودم رو میدیدم به خودم قول دادم که باهاشون رفت آمد نکنم که نگاهم به زندگی و خوشبختیشون باشه که بیشتر عذاب بکشم. اون زمان من شاغل بودم. سعی میکردم که خودم رو بیشتر با کارم و با دخترم سرگرم کنم که از فکر پروانه و سعیدینا در بیام. آرزو میکردم که کسی تو زندگی منم پیدا بشه که معنی عشق رو بفهمه. نمیخواستم بیشتر از این ذهنم رو درگیر زندگی و خوشبختی پروانه کنم. اون شب با دل شکسته خوابیدم. صبح روز بعد که باید به سر کارم میرفتم در مسیر راهم سعید رو دیدم. بازم با دیدن سعید تمام حرفای روز قبل پروانه یادم افتاد. حس خوبی نسبت به سعید پیدا کرده بودم. وقتی که منو دید صدام کرد و گفت الناز خانم کجا میرین؟ میخواین شما رو تا محل کارتون برسونم؟ اولش یه مقدار تعارف کردم ولی خب نسبت به حسی که بهش پیدا کرده بودم ترجیح دادم سوار ماشینش بشم. رفتم جلو و سوار شدم. در طول مسیر اصلا نتونستم هیچ حرفی بزنم. اون بنده خدام ساکت بود و هیچ حرفی نمیزد. منو رسون محل کارم و خداحافظی کرد و رفت.
وقتی که رفتم سر کارم اصلا نمیتونستم از فکر سعید و خوشبختی پروانه بیرون بیام. دائم به حرفای پروانه فکر میکردم. حسادت خوشبختیش داشت داغونم میکرد. چند ساعتی که گذشت و کارم تموم شد به خونه برگشتم. وقتی که به خونه رسیدم یه استراحت کوتاهی کردم و دیدم زنگ در واحدمون رو میزنن. رفتم در رو باز کردم که دیدم پروانه است. پروانه اومده بود پیشم. گفت تنهایی؟ مزاحمت نیستم. گفتم نه عزیزم، مزاحم چیه؟ خونه خودته. پروانه اومد خونم و منم باز مثل سری قبل شروع کردم به سرک کشیدن تو زندگیش. پروانم هر سوالی ازش میکردم خیلی دقیق و با آب و تاب زیاد جوابمو میداد. کلی ازش سوال شخصی کردم که پروانم از همه چیز زندگیش برام تعریف کرد. حتی چیزایی که منم ازش سوال نمیکردم رو برام توضیح میداد. حتی از رابطه خصوصیش با سعید برام گفت. اون روز با حرفای پروانه من بیشتر به سعید علاقه‌مند میشدم. به سرم افتاد که چرا این همه خوشبختی برای پروانه باشه و من بی‌نصیب بمونم. پیش خودم میگفتم من چی کمتر از پروانه دارم؟ تازه من هم زیباترم هم خوش‌هیکل‌ترم. چرا سعید برای من نباشه؟ اونجا بود که تصمیم گرفتم هر طوری که میتونم تلاش کنم تا سعید رو برا خودم کنم. این فکر مثل خوره داشت بدن و تنم رو میخورد و زجرم میداد. من تصمیم خودم رو گرفته بودم که هر طوری شده سعید رو از دست پروانه در بیارم و برا خودم کنم. تمام حرفایی که پروانه بهم زده بود رو دلم میخواست حداقل برای یک بارم که شده با سعید تجربه کنم. از حرفایی که پروانه برام گفته بود متوجه شده بودم که سعید به عطر تن خانوما خیلی اهمیت میده. اون روز اولین کاری که کردم رفتم یه مغازه عطر و ادکلان فروشی و یکی از بهترین و خوشبوترین عطرهای مغازه‌شو که قیمت زیادی هم داشت فقط به عشق در آغوش گرفتن سعید برا خودم خریدم. اون شب رو فقط به عشق هم بستر شدن تو مسیر راه گذروندم. وقتی که رسیدم خونه و شب شد سریع خوابیدم. صبح روز بعد عمدن اون ساعتی که سعید هر روز میخواست بره سر کار منم آماده شدم و همون ساعت رفتم پایین. تو مسیر راحتی رو که خریده بودم رو حسابی زدم. رفتم پایین منتظر اومدن سعید شدم که بیاد و مثل روز قبل تعارفم کنه که تو مسیر راهش منم برسونه سر کارم. شاید بتونم از این طریق دلش رو به دست بیارم. ولی اون روز سعید اومد و بدون توجه به من راهش رو ادامه داد و رفت. وقتی که از جلوم رد شد و رفت و هیچ واکنشی نشون نداد حسابی دلم شکست. من کلی زحمت کشیدم و کلی هزینه کرده بودم که بتونم تو مسیر راه با سعید هم صحبت بشم و دلشو به دست بیارم، ولی اونطور که فکرشو میکردم نشد. منم خیلی دل شکسته و بی‌حوصله راهمو گرفتم و رفتم سر کارم. وقتی که رسیدم یکی از همکارام که اوضاع دماغم رو دید ازم پرسید چی شده الناز؟ امروز خیلی گرفته ای؟ منم جریان آشنایی سعید و پروانه رو یکم گفته و یکم نگفته براش تعریف کردم که همکارم گفت الناز میدونی اشتباه کردی، اینقدر دنگ و فنگ نداشت. گفتم چطور مگه؟ گفت بعضی از مردا از اینکه زنها حرفشون رو رک و راست بزنن بیشتر خوششون میاد. تو به جای اینکه اینقدر خودتو تو چالش بندازی میتونستی خیلی رک و واضح حستو بهش بگی. وقتی همکارم این حرفو زد یکم فکر کردم که میتونم چطوری حسمو بهش بگم. وقتی که رسیدم خونه فکر کردم که فردا صبح هر طوری شده میرم جلو و خودم ازش خواهش میکنم که تا یه مسیر منو برسونه. بعدم وقتی که سوار شدم حسمو بهش میگم. صبح روز بعد رفتم جلوی ماشین سعید وایسادم که وقتی که اومد همین کار رو بکنم. چند دقیقه‌ای که وایسادم سعید اومد. سلام کردم و صبح بخیر گفتم. بعدم ازش خواستم تا یه مسیری منو برسونه. اونم قبول کرد و من سوار ماشین شدم. رفتم صندلی عقب نشستم. وقتی که ماشین راه افتاد یکم خودم رو جلوتر کشیدم و رو به لبه صندلی کشیدم. دستم رو گذاشتم روی بازوهاشو بهش گفتم
من خیلی دوستت دارم. چند روزه که از فکرت بیرون نمیام و امروز طاقتم تاق شد. باید حرف دلمو بهت میزدم. وقتی این حرف زدم، سعید که طفلی خشکه‌ای زده بود زد رو ترمز و همونجا کنار خیابون نگه داشت. بهش گفتم تعجب نکن سعید جان، من از روزی که دم در واحدتون دیدمت تا حالا اصلا حال و روز خودم رو نمیفهمم. من خیلی دوستت دارم و عاشقت شدم. خوب میدونم متأهلی و ممنوعیت داری، ولی خب هر کاری کردم نتونستم جلوی احساسم رو بگیرم. خیلی با خودم کلنجار رفتم که بتونم از فکر و ذهنم بیرونت کنم، اما نشد. اون برق چشمای عاشقانه و حرف زدن سکسی دیوونم کرده. به خاطر همین تصمیم گرفتم بیام و رک و راست حرف دلم رو بهت بزنم، شاید اینطوری آروم بگیرم. تو رو خدا حرف و احساسم رو رد نکن. بیا برات یک بارم که شده کنارم باش و بهم عشق بده. سعید طفلی اصلا نمیدونست چه واکنشی باید نشون بده. فقط همینجوری نگاهم میکرد. منم فقط التماسش میکردم. یکم که گذشت و من همه ی حس خودم رو بهش گفته بودم، گفت الناز خانم، تو که میدونی من متأهلم. یه دختر و یه پسر نسبتا بزرگم دارم. زن و زندگیمم خیلی دوست دارم. اصلا دلم نمیخواد با هوسباسی و رابطه ی نادرست زندگیم از هم بپاشه. شما چطور به خودت جرأت دادی و به این نتیجه رسیدی که چنین پیشنهادی رو به من بدی؟ گفتم من شنیدم که خیلی خوب میتونی با زنها برخورد کنی. خیلی خوب میدونم چطور حس عاشقونه‌شون رو میتونی درک کنی. من عشق و محبت به خانوادت رو دیدم. میدونم که چطور میتونی حس پروانه رو ارضا کنی و بهش آرامش روحی و روانی بدی. راستش من همه اینا رو که پروانه داره رو ندارم. هیچ وقت نتونستم احساسشون کنم. لطفاً این حسرتی رو که من سالهاست تو دلم مونده برای یک بارم که شده این عقده رو ازم دریغ کن. گفت آخه فکرشو نکردی؟ اگر پروانه بفهمه چی؟ ازم جدا میشه، از کنارم میره. من نمیخوام این اتفاق بیفته و بهش خیانت کنم. من پروانه رو عاشقانه دوست دارم. دوباره کلی التماسش کردم و بهش گفتم از پروانه شنیدم که دنبال یه وام بزرگ میگردی. گفت آره، چطور مگه؟ گفتم من تو حسابم یه مبلغی دارم که اونو بهت میدم که نخوای بری و وام بگیری. اون مبلغو بهت میدم که گره زندگیت باز بشه. اون قدری هست که تمام مشکلاتت رو بتونی باهاش برطرف کنی. تو رو خدا حرفم رو رد نکن و قبول کن که تو زندگیم باشی. سعی میکنم بهترین ها رو در کنارم تجربه کنی و بهت در هر لحظش خوش بگذره و چنین رابطه ای رو تا به حال حتی با پروانم تجربه نکرده باشی. سعید گفت پروانه به خاطر من تمام پلهای پشت سرش رو خراب کرده. به خاطر من حتی از خانواده‌اش جدا شده. آخه من چطوری میتونم در حقش تا این حد نامردی کنم؟ چطور همشو نادیده بگیرم؟ بهش گفتم قرار نیست اصلا پروانه متوجه ارتباط ما بشه. تو فقط یه بار امتحان کن ببین چی میشه. یکم فکر کرد و گفت یعنی تو به خاطر یک بار بودن در کنار من حاضری این همه سختی و زحمت رو به جون بخری و کلی هزینه کنی؟ دوستان عزیز، اگه تا به حال به سرگذشت دوست عزیزمون علاقه‌مند شدین و برای شنیدن بقیه داستان لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و به ما انرژی بدین و در کنار ما باشین. وقتی سعید ازم پرسید گفتم آره به خدا. آخه تو نمیدونی چقدر دوستت دارم و حاضرم هر کاری برای به دست آوردنت انجام بدم. تا حتی برای یه مدت کوتاه هم که شده تو زندگیم باشی و عشق و رابطه رو در کنارت تجربه کنم. وقتی حرفم تموم شد سعید مکسی کرد و گفت الان هیچ حسی فعلا بهت ندارم. فقط باید یکم بهم مهلت بدی فکر کنم و ببینم میتونم خودم رو راضی کنم که تا این حد نامرد و خیانتکار باشم یا نه. دوباره با التماس گفتم تو رو خدا انقدر عذابم نده. نخواه که انقدر غرورم رو زیر پات بذارم و التماست کنم. تو رو خدا سعید جانم قبول کن. حتی برای یک بارم که شده قبول کن که در کنار هم باشیم.
حتی میتونستم همین امروز رو با هم باشیم و امروز رو از دست ندیم. سعید که دید واقعا حسم طوری شده که انگار هیچ اختیاری از خودم ندارم، تا این اندازه تو حس خودم فرو رفتم، یکم صبر کرد. گفت فعلا یکم بهم وقت بده. منم قبول کردم. اون روز هر طوری بود تونستم راضیش کنم که بیاد تو واحدمون و با هم رابطه داشته باشیم. ولی یه مشکل دیگه ای که داشتم دخترم بود که دخترم تو خونه بود. ولی خب من با هزار زحمت تونسته بودم برگه برنده اون بازی باشم. پیش خودم گفتم هر طوری شده باید یه جوری سعید رو به اتاق خوابمون برسونم. وقتی که رسیدم خونه، سعید گفت من همین پایین منتظر میمونم، تو برو بالا. وقتی که همه شرایط رو هم از نظر شرایط دخترت هم شرایط پروانه اوکی کردی، به من زنگ بزن که بیام بالا. منم اومدم بالا و یک سره رفتم سراغ واحد پروانه اینا تا یه بهونه جور کنم، در حد این که ببینم پروانه چی کار میکنه و یک مرتبه نخواد بیاد واحد ما تا به من سر بزنه. وقتی رفتم زنگ واحدشون رو زدم، دیدم کسی جوابمو نداد. به خاطر همین گوشیمو در آوردم و باهاش تماس گرفتم. وقتی که به هی زنگ زدم که بگم من پشت در واحدتونم، درو باز کن، پروانه گفت وای ببخشین الناز جون، من اومدم بیرون از خونه خرید کنم، 2-3 ساعت دیگه برمیگردم. وقتی که برگشتم مستقیم میام واحد شما و خریدامو نشونت میدم. من که بهترین جوابی رو که میخواستم از زبون پروانه شنیده بودم، کلی خوشحال شدم و باهاش خداحافظی کردم و سریع به سعید تلفن زدم. جریان رو بهش گفتم. سعید چون اولین بار بود که میخواست این کار رو بکنه، خیلی نگران بود و حسابی ترسیده بود. ولی خب من تونستم راضیش کنم که اتفاق بدی نمیافته و تا اومدن پروانه هنوز خیلی وقت باقی مونده. اونم قبول کرد. تا اون زمان، تا سعید بیاد بالا و بره تو واحد خودشون، منم رفتم خونمون و یه سر به دخترم زدم که دیدم از مدرسه برگشته و به قدر خسته شده که انگاری چند هفته است که بیخوابی کشیده. من که همه چیز برام فراهم بود و دیگه فقط مونده بود برم توی آغوش گرمی که سالها حسرتشو داشتم. از واحدمون اومدم بیرون و رفتم زنگ واحد سعید رو زدم و داخل شدم. اون روز یکی از خاص‌ترین روزای زندگیم بود. حسی رو تجربه کردم که توی کل عمرم حسرتشو داشتم. سعیدم خیلی از رابطه‌ای که بینمون ایجاد شده بود راضی بود و میگفت فکر نمی‌کردم چنین رابطه خاصی رو با هم بتونیم داشته باشیم. حالا که انقدر هر دو راضی بودیم، منم سعی می‌کنم بیشتر از این در کنارت باشم. من با شنیدن رضایت سعید خیلی خوشحال شدم و قند تو دلم آب شده بود. یه حسی داشتم که احساس می‌کردم که عشق یه زن دیگر رو تصاحب کردم و موفق شدم. بعد از اون روز دیگه رابطه من و سعید خیلی نزدیکتر و گرمتر شده بود و دیگه به صورت مخفیانه 6-7 ماهی با هم بودیم و پروانم از احساس و ارتباط بینمون چیزی متوجه نشده بود. تا اینکه اون روز لعنتی رسید. روزی که مدرسه جلسه اولیا و مربیان داشت و من و پروانم باید به اون جلسه می رفتیم. ولی من به خاطر اینکه با سعید رابطه داشته باشم به پروانه گفتم امروز کارم زیاده و طول می کشه. بعدم ازش خواستم برگه اولیای دختر منم امضا کنه. پروانم قبول کرد. وقتی که پروانه آماده شد که بره، سعید اونو تا مدرسه برد و سعیدی برگشت خونه. منم که از شوق آغوش سعید اصلا اون روز سر کارم نرفتم. وقتی سعید اومد و ما شروع به رابطه کردیم، هنوز چند دقیقه طول نکشیده بود که کلید در واحد چرخید و در باز شد. پروانه با بچه ها وارد خونه شدن. من و سعید که اصلا به فکرمون نمی رسید که اون ساعت برگردن، همونطور هاج و واج مونده بودیم. پروانه که شرایط رو دید، رو به من کرد و با فریاد به هم گفت اینجا چی میخوایی زنی که یه هرزه؟ از اینکه تو رو دوست خودم میدونستم و یه جورایی بهت اطمینان کرده بودم و تمام اسرار زندگیمو بهت گفتم، از خودم بیزارم. من فکر میکردم
چون تو تنهایی و کسی رو نداری خواستم برات خواهری کرده باشم که کمتر احساس بی کسی و تنهایی کنی، اما نمیدونستم چه ذات خرابی داری. تو همه اطمینان و خوبی های منو زیر پا گذاشتی و شوهر منو فریب دادی. هیچ وقت نمیبخشمت، بی وجود بی هرزه. بعدم همونطور که بلند بلند فریاد میزد و اشک میریخت رو به سعید کرد و گفت تو چی؟ تو چرا باید تمام خوبی ها و از خودگذشتگی های منو زیر پا میذاشتی؟ اگر با چشمای خودم خیانت تو ندیده بودم اصلا باورم نمیشد که تا این حد نامرد و بی‌عاطفه باشی. منی که به خاطر تو خونوادم رو ترک کردم و از همه چیز و همه کسم گذشتم. من به تو مثل چشمام اطمینان داشتم. چطور تونستی زندگی و عشق چندین سالمون رو به این زن بدکاره بفروشی؟ اصلا فکر من و بچه ها رو نکردی و ما برات مهم نبودیم. تو لیاقت عشق پاک منو نداری. منم برمیگردم خونمون و تو رو با این زن ناپاک تنها میذارم. سعید حرفی نداشت که بزنه. فقط همونطور که سر زیر بود بهش گفت پروانه جان منو ببخش، میدونم بد کردم، ولی به عشقمون قسم من به خاطر رفاه و زندگی راحت‌تر برای تو و بچه ها این کارو کردم. الانم قبول دارم که اشتباه کردم و بدترین راه رو انتخاب کردم. بیا و منو ببخش و زندگیمون رو برای یه اشتباه و خطا خراب نکن. ولی پروانه به قدری عصبی و ناراحت بود که اصلا توجهی به حرفای سعید نکرد که حداقل بپرسه که رابطه شما چه ربطی به رفاه و زندگی بهتر برای من و بچه هم داره. فقط دست بچه هاشو گرفت و رفت و در رو محکم بست. سعیدم پشت سر پروانه و بچه هاش رفت. منم مونده بودم که چه کار میتونم بکنم. دخترم هم اون صحنه رو دیده بود و ازش خجالت میکشیدم تو چشاش نگاه کنم. دخترم رفت تو اتاقش و در رو بست. رفتم سمت اتاقش و در رو باز کردم که دیدم یه ساک گذاشته و داره لباساشو برمیداره. تا اومدم براش توضیح بدم اونم گفت از اتاق من برو بیرون. منم از این خونه میخوام برم پیش پدرم. تو اون مادری که من تمام این سالها فکرشو میکردم نیستی. تو آبروی منو جلوی دوستم بردی. من به خاطر کار زشتی که در حق مادرش کردی دیگه نمیتونم تو چشم دوستمم نگاه کنم. بعدم گفت من از اولم اشتباه کردم که به خاطر تو خودم از دیدن پدرم محروم کردم. بعدم رفت شماره پدرش رو گرفت. با اینکه کلی التماسش کردم که تنهام نذاره و بره، ولی اصلا به حرفام اعتنایی نکرد و رفت. سوار ماشین شد و رفت. من که تا امروز تنها بودم با رفتن دخترم تنها تر شدم. پروانم با بچه هاش رفت و سعیدم تنها شده بود. هر از گاهی که توی آسانسور یا دم در واحدمون میدیدمش فقط لعنتم میکرد. میگفت باعث و بانیش تویی. تو و اون احساس لعنتیت باعث شد که زندگی عاشقانه من و پروانه از هم پاشیده بشه و زن و بچه هامو از دست بدم. چقدر بهت گفتم این کار اشتباهه و من زن و بچه هامو دوست دارم و نمیخوام زنم از دستم بره. دلم نمیخواد به پروانه خیانت کنم، ولی تو با اون پیشنهادهای وسوسه انگیز مالی که بهم دادی و به هیچ کدومشم عمل نکردی باعث از هم پاشیدن زندگیم شدی. راستش من میدونستم که مقصر واقعی منم، ولی خب دیگه کار از کار گذشته بود و هیچ راه پس و پیشی نداشتم. این شد که هم زندگی سعید از هم پاشید، هم خودم و دخترم از هم جدا شدیم. دخترم رو از دست دادم. الان که فکرشو میکنم من با فکر اشتباهی که کردم و حس لعنتی که به سعید پیدا کردم زندگی چندین نفر رو متلاشی کردم و الان از خودم و وجود خودم بیزارم. دائم خودم رو لعنت میکنم. به خاطر همین خواستم تجربه تلخ زندگیمو با شما و دوستان عزیز کانالتون به اشتراک بگذارم که حتی یک نفرم شده از زندگی و اشتباه من درس بگیره و هیچگاه به خاطر یک حس شیطانی هم زندگی خودش رو از هم نپاشه، هم زندگی و عشق یک نفر دیگر رو. دوستان عزیز،
این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر شما عزیزان هم به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنین. اگر هم دوست دارین سرگذشت و تجربه خودتون رو با بقیه دوستان به اشتراک بگذارین، میتونین از زیر همین ویدیو گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خداوند بزرگ می سپارم. خدا یار و